خبرهای اقتصادی امروز 29 نوامبر در پیام تیوی. بقیه قرضهای انداز در تاجیکستان در اوایل 3 ماهه اخیر سال جاری به 1 میلیارد و 70 میلیون سومانی حدود 105 میلیون دلار رسید. بنا به معلومات رسانه‌ای کرده کمیته انداز نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، این نسبت به اول سال جاری 264 میلیون سومانی حدود 26 میلیون دلار بیشتر است. با وجود این گفته می شود نقشه جمع آوری انداز و دیگر پرداخت های حتمی در 9 ماه سال جاری 3% بر زیاد اجرا گردیده است. طبق آمار حدود 68% درآمد بودجه عمومی دولتی تاجیکستان در ماه‌های ینور آگوست سال جاری از حساب انداز بوده است. قبلا در تابستان سال جاری رئیس کمیته انداز نصرت الله دولتزاده ضمن نشست خبری گفته بود که تقریباً 43% قرض عمومی انداز به 3 شرکت راست می آید. نیروگاه برقی آبی سنگتوده 1 از انداز 244 میلیون و 600 هزار سومانی قرضدار است. قرض شرکت تاجیک تلکام و ساختارهای آن از انداز به 123 میلیون و 300 هزار سومانی رسیده است. شرکت سیوم قرضدار گیگانتی به گفت دولتزاده این شرکت سهامی کشاده نیروگاه برق آبی راغون می باشد. دولتزاده گفته بود که مسئولیت پرداخت قرض نیروگاه سنگتوده 1 به دوش جمعیت سهامی کشاده برق تاجیک است. قابل ذکر است که تا آخر ماه اکتبر سال جاری حجم پرداخت نکرده شرکت برق تاجیک به نیروگاه به بیش از 2 میلیارد و 545 میلیون سومانی حدود 250 میلیون دلار رسیده است. سامانه رسمی نیروگاه برقی آبی سنگتوده 1 بعداً گفته بود که از اول سال 2022 شرکت برق تاجیک از این نیروگاه مشترک روسیه و تاجیکستان حدود 1 میلیارد و 200 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق گرفته است. سطح میانه پرداخت از اول سال 2022 همگی 33% را تشکیل داده است و خلاص. در تاجیکستان یک شرکت نو به فعالیت سوغورتوی شروع کرد. در این باره دفتر مطبوعاتی بانک ملی تاجیکستان خبر داده است. بر اساس قرار بانک ملی تاجیکستان جمعیت مسئولیتش محدود دسته سوغورته با قرار ریاست بانک ملی به بازار سوغورته جمهوری وارد می شود. موافق این خلاصه اجازت شرکت ذکر شده برای به عمل برآوردن سوغورته اختیاری داده شده است. اجازتنامه برای فعالیت در ساحه سوغورته در تاجیکستان به مهلت 5 سال داده شد. به ریاست نظارت سوغورته بانک ملی سپارش داده شده است که در فهرست یگانه دولتی اشتراکچیان کسبی بازار سوغورته ثبت دخلدار وارد نماید. قبلا معلوم شد که بانک ملی اجازتنامه 2 سازمان را که در بازار سوغورته کشور فعالیت می‌کنند بازخواند کرده است. جمعیت سهامی پوشیده تشکیلات سوغورته کفیل و جمعیت دارای مسئولیت محدود بکل تلدائیز تاجیکستان از مجوز محروم شدند. نرخ ارز. بانک ملی تاجیکستان ارزش سامانه را نسبت به اسعار خارجی برای امروز 29 نوامبر اعلان کرد. طبق نشانداد بانک ملی تاجیکستان ارزش 100 روبل روسی برای امروز 16 سومانی و 35 درم است. این نهاد قرب میانه فروش 100 دلار ایالات متحده آمریکا در مؤسسه های قرضی تاجیکستان را 1021 سومانی رسا ارزیابی کرده است. بانک ملی قرب میانه فروش 100 یورو را 1069 سومانی و 19 درم ارزیابی کرده است. نرخ طلا. بهای هر اونس طلا در معاملات صبح امروز میان برج های لندن 1742 دلار و 10 سنت معامله شد. نرخ نفت خام. نرخ میانه هر بشکه نفت خام تحویل ماه آینده در برج های لندن 83 دلار و 75 سنت معامله شد. نرخ میانه هر بشکه نفت خام تحویل ماه آینده در برج های نیویورک 76 دلار و 93 سنت معامله شد.